خب آقا بریم سراغ تحلیل بیت. ببینیم امروز تکلیفمون چیه با مارکت. امروز منتظر مارکت مونده بودیم، دیروز توی کاور زدم، امروز منتظر میمونم. آقا الان بیت کوین همون جور که خواستیم اومده اصلاح رو داد، یعنی این ضعف روند رو داشتیم عجب تاییدش نمی کرد دیگه، ای اصلاح نسبتا خوبی داده. الان این لول برامون شده پوزیشن لول 93463 که اگه امروز بره بالش ببنده، چون که امروز جمعه است و فردا شنبه است، پس فردا میگه شنبه حجمی نداریم، من پوزیشنش رو باز میکنم. حجممون ببینیم در چه حالیه. حجممون کم شده الان. اگه به این سمت داشتیم میومدیم، حالا شاید پایین تر هم بریم، اگه به این سمت داشتیم میومدیم افزایش حجم داشتیم، اینجا برای استاپ های گذاشتن بدیش نیست. بریم سراغ بقیه کوینامون. ETH سول مثلا لولش اومد اینجا 145.80. لینک میاد اینجا لولش، من یه خط بندازم براش. تقریبا همشون یه همچین لولی برامون اومدن ساختن که میگم که حیفه از دستش بدیم. با ریسک 25 صدم هم که شده بعد وارد پوزیشن بشیم. من یه نگاه به XRP هم بندازم. XRP وضعش خرابتر نسبت به بقیه، یعنی اونا لول اصلیشون رو رد کردن، این به لول اصلیش نرسیده اومده اصلاح داده. بریم سراغ شاخصا. دامیننس تتر اینجا رو با یه ضعف روندی شکست، الان داره به نظر یه اصلاحی میده. یه دید دیگه هم میشه براش گذاشت. تو با این چند تا کندل قوی اومدی پایین، فروشنده این همه زور زدن، خودشون رو رسوندن تا اینجا، بعد آسه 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 اومد اینو بشکنی و ضعف روند داری دیگه. یا حتی برای بیت اگه شکستی برو دیگه، نرفته. این دو دیده قشنگ میشه براش در نظر گرفته. تو یه ساعته اگه که اینجا رو شکستیم پوزیشن لانگ، اگه اومدیم سقف و کف پایین تر زدیم پوزیشن شورت شد. اینم بهش رسیدم. دامیننس بیت چی میگه؟ دامیننس بیت تقریبا میشه گفت بلا تکلیفه، باید کندل به کندل نگاش کن. اگه دامیننس بیت موقع شکست 93463 سعودی میزد که پوزیشن لاین روی بیت باز میکنیم، نزولی میزد روی آلت کوینا که خب اگه نزولی بزنه قبل شکست اینجا آلت کوینا ورود میدن. اگه که دامیننس بیت موقع نزول داشت سعودی میزد که پوزیشن شورت ها روی آلت کوینا باز میکنه. اینم از تکلیف امروزمون. حرف حدیث دیگه ای هم نمیمونه.